ای خدای من، شما چرا ساز و دهل نمیزنین؟ همون آهنگر رو بخونید دیگه، اون که بدون ساز قشنگ نیست. حسینا تو چرا اینقدر دیر کردی؟ کجا بودی؟ اگه الان کار عمارت بود که الان میدویدی و پرکار بودی. نه عمه اینجوری نیست. من فقط زودتر اومدم، اما کار عمارت هیچ وقت تموم نمیشه. دختره چقدر خوشگل شدن مگه نه؟ راستی به هم گفته بودن که اون پسر اهل شهره. آره فقط نگاه کن، به این میگن بخت و اقبال. به نظرم واقعا اینقدر عجله کردن لازم نبود. نوری هنوز خیلی کوچیکه، فقط 18 سالشه. همین الان بهتر بود که زود این کارو نمی‌کردی. خوبه، اتفاقا خوب شد. یه ازدواج خوب شد. کوچیک نیست، ما خودمون این وصلت رو تعیین کردیم. اون تو دفتر پسرم باهاش کار میکنه. به همین خاطر دلمون راحت بود و فوری این وصلت رو تعیین کردیم. کار خوبی کردین. حالا چی بگم؟ من میرم یکم پیش نوری بشینم. آره تو برو، من یکم میرم مهمونا رو ببینم. نوری تو خیلی خوشگل شدی عزیزم. دستتو بده. لبخند بزن، موهاتو از صورتت بزن کنار. حالا خوب شدی. من میرم یکم اونجا بشینم ببینم دارن چی کار میکنن. باشه حسینا اینو ببین، این قیمتش 20,000 روپیه است. بس کن دیگه. میدونی مراد بهم گفت که توی شهر لباسا انقدر گرون نیستن، لباسا ارزونن. اینا رو از شهر میارن جلوی ما، میگن این لباسا خیلی گرونن تا بهمون پوز بدن. ولی کار دستشونو ببین چقدر قشنگه. عقلت به چشاته. زود باش کارتو تموم کن. بدو. یه حرفم از من گوش کن. اینکه عمه داره به مادر بزرگ نشون میده، اینم خیلی گرونه. آره چقدر قشنگ شده. اینو باز کنید و پهن کنید اینجا. مامان آب میخوام. ساجده پاشو برو برای خواهرت یه لیوان آب بیار، یا نه اصلا آب میوه بیار. زود باش. من میرم تو بشین همینجا. من میرم براش آب میوه میارم. زود باش دیگه، بلند شو عزیزم، پاشو. من میرم از نزدیک ببینم لباس چقدر گرونه. آره اون کت شلوار دومو پهن کن. ای وای دختری، دست و پا چلفتی. تو چی کار کردی؟ همه پارچه‌ها لک شدن. یا خدا. عمه ببخشید، این تقصیر اونه. لباسا رو اینجا پهن کرده بود، پام لیس خورده بود. اینا همش تقصیر اونه، حالا تقصیر من شد. دیوانه ای تو. زود باشین لباسا رو از اینجا بردار. نگاه کن پارچه 2000 روپیه رو چیکارش کردی؟ نابودش کردی. مگه کوری؟ نمیبینی؟ دروغگو. 2000 تا روپیه رو آخه از کجا آوردی تو؟ همه پارچه ها رو نابود کردی. همه چیزو خراب کردی. از جلوی چشام دور شو دختری احمق. تو به من و بچم حسودی میکنی؟ من چرا باید حسودی کنم آخه؟ خب الان میرم بهش یکم آب میوه میدم. بهش یکم آب میوه میدم. بیا یکم آب میوه بخور. بگیرش دیگه. برم بشورمش. برو زود خیسش کن. این پارچه ها خیلی گرونه. بگیرش دیگه. اصلا خودم میخورم. ای بابا عمه، داشتم بهش میدادم دیگه. بیا بخور دیگه. ای بابا.
شما هر روز قبل از اینکه من بیام چطوری خبردار میشی؟ کسی که دلش وصل باشه براش صدای پایدار مثل زنگ ساعت میمونه. عالیه. ممنون. بریم. وای عمه، اینا چقدر واقعی به نظر میان. در واقع قلابی هن ولی خب چقدر واقعی هن. آخه خیلی گرونن. خوبن. اینا کاملا اصله. یعنی قیمتشون چنده؟ این یکی تقریباً یه ست 10,000 روپیه‌ایه. یه یاقوت واقعیه. یاقوت واقعی؟ عمه راستی 10,000 روپیه‌ای ما گوشواره‌های 1 روپیه‌ای میگیریم میزنیم به بینیمون آخه. دستت باشه. چش ازش بر ندار، مراقبش باش. چشم، خیالتون راحت. نوری، این جواهراتتو میذارم اینجا، مراقبشون باش. خیلی خوشگلن، مبارکت باشه. شما چی کار میکنین ها؟ سر این کارا رو انجام بدید دیگه. اینا رو نگاه کن. این که مال نوریه. حالا دیگه مال من شده. میدونی این یاقوت واقعیه. کارت درست نیست. ساکت شو. ای وای. مامان، گوشوارام اینجا نیست. بله. مامان بیا خودت اینجا رو نگاه کن. چی داری میگی دختر؟ یعنی میگی گوشوارها نیست؟ نگاه کن، گوشوارام توش نیست. صدا در نیاد. چی؟ یعنی چی؟ گوشواره نداره؟ وایسا. بیا این طرف من. آهای دخترا، شما برای کار کردن اینجا اومدید یا دزدی از خونه من؟ راستشو بگید. حقیقتو بگید که گوشواره ها رو دزدیده. ما که نمیدونیم. شماها اینجا اومدین که دست منو بگیرید یا خونمو جارو بزنید. توبه توبه، چقدر شما دزدید آخه. گوشواره ها کو ها؟ دارم میپرسم. بفهم. بگو ببینم. تو دزدیدی؟ اینجا رو بگردم. ببین شاید اینجاست. یالا تو چجوری بیرون میای آخه؟ من هرگز فکر نمی‌کردم اینجوری باشی. اینو ببین. پس این چیه؟ نکنه میخوای بگی من اینا رو ندزدیدم؟ عمه من نمیدونم اینا از کجا اومده. گوش کن. همین الان از خونم برو بیرون، وگرنه خودم با دستای خودم پرتت میکنم بیرون. بالاخره که مشخص میشه این گوشواره ها رو کی دزدیده. امشب خودم میام با مادرت حرف بزنم. عمه خواهش میکنم این کارو نکنین. من نمیدونم این گوشواره از کجا اومده. من که باور نمیکنم. برو بیرون. عمه باور کنین کار من نیست. برو بیرون. نمیخوام صداتو بشنوم. کار من نیست. وای. دختره پر رو. همتون خوب گوش کنین. فقط یه چیز دیگه کم بشه همتون با من طرفین. عمه حالا که دزد رفته چجوری اثبات بشه؟ کارتونو بکنین دختره دزد. زود باش، کارتو بکن. من میرم گوشواره دیگر رو چک کنم. آخر با این کاراش منم گیر میندازی. زود بیا بله. مامان امروز میتونم با خودم کیک ببرم مدرسه؟ نه عزیزم، قوانین مدرسه اجازه نمیده. مامان خب اگه شما عصبانی بشین
اون وقت این کیکا رو نمیگیری یا؟ اوه ماما یادت بود. اما من دارم فکر میکنم چطوری میخوای مخفیشون کنی و ببری مدرسه؟ مامان دوستم یه ترفند جادویی بهم گفت که هر چیزی رو میتونم ناپدید کنم. انجام بدم. عجی مجیلا ترجی ناپدید شد. ناپدید شدن. اوه مامان واقعا ناپدید شدن. حالا تو مدرسه چی باید بخورم؟ من چند تا کاپکیک تو کیفتم گذاشتم عزیزم. راست میگی. ممنون. بیا زود بیا، دیرمون شده، بدو زود بیا. لبخند بزن. اومده جلو در، میخواد ببینتت. من الان میام. باشه. آفرین، میبینم که شاهد خیلی مطلوب به نظر میاد. راستی خاله از این موضوع خبر داره؟ نه مامانم نمیتونه، تو هم بهش چیزی نگو. خب نمیدونم. آخه اگه خاله بدونه که خیلی بهتره. اگه بخواد بیاد خواستگاریت خیلی راحت تره. بهت که گفتم مامانم نمیدونه، تو هم ساکت باش. بابا مگه من دیوونم که بخوام بپرم وسط داستانت؟ بهت میگم به خاله بگو. خب حالا بیا بریم داخل دیگه، بیا. این چیه دستت؟ کی اینا رو بهت داده؟ ها؟ بگو از کی گرفتی؟ حرف بزن وای زود باش. خاله، حالا اینقدر عصبانی نشو. خاله یه دفعه سکته میکنی یا؟ نه خاله، این همه وسایل رو واسه نوری آوردن. اینا واسه نوریه. قدیمی هم به نظر نمیاد. خاله تو خیلی شکاکی ها. این پابند مال نوریه. درسته؟ آره درسته، اینم مال نوریه. آره همه رو میبرم. تو برو خونه، امروز حسابتو میرسم بهت میگم. زود باش را بیفت. سلام مامان بزرگ. سلام. علیک سلام. صبح بخیر. صبح بخیر. بلال احمد بیا اینجا. برای ناهار امروز چی میبری؟ مادر بزرگ فقط امروز. مامان امروز رو ببره لطفا. لطفاً مادر بزرگ. من برای امروزت یه غافلگیری دارم. بیا امروزو با این کنار بیا، باشه؟ بهت قول میدم مامان یاد میگیره برای شما براونی درست کنه. مرسی مادر بزرگ. مامان، مادر بزرگ بهترین دوستمه. آره. بلال خدافزی کن. خدافظ. خدافظ. یه دقیقه صبر کن بلال. آره. مرسی مادر بزرگ. خدافظ.
بیا عزیزم. بای بای. هی گوش کن. بگو چی میخوای بگی؟ یه چیزی رو واضح و روشن به من بگو. نیت تو اینه که با ساجده ازدواج کنی یا اینکه همینجوری باهاش در ارتباطی؟ من تو رو نمیشناسم. فقط میدونم که تو با ساجده رفت و آمد داری. این شهرنشینا یه جورایی واقعا ناسپاسن. تو چه لطفی در حق من کردی مگه؟ من با خاله راجع به رابطه تو و ساجده صحبت کردم. خب بعد چی گفت؟ گفت که نمیذاره دخترش با پسر مالشا ازدواج کنه. درسته بابام تو امارات اسب داره، اما من که تو شهر زندگی میکنم، مغازه تعمیر موبایل دارم. آره میدونم. من عمه رو راجع به پابنده و انگشتر قانع کردم. این حرفای طبقه بندی اجتماعی الان قدیمی شده، دوره جدیده. خوبه، پس منظورمو فهمیدی. تا الان هیچ وقت حرف حسینا رو کسی نفهمیده. امروز ساعت 4 بیا و ازش خواستگاری کن. ساجده منتظرته. چرا؟ به خاطر تو. اول از ساجده میپرسم که اصلا میخواد برم یا نه. خواست خودشه، ولی امروز برو، به نفع خودته. سلام علیکم. و علیک سلام. بفرمایید صبونه. تو مسئولیت ها رو هرگز فراموش نمی کنی. آدم ممکنه نسبت به مسئولیت ها کوتاهی کنه، اما نسبت به عشق مادر نه. یه بار که قرصاتو فراموش کرده بودم، انگار جون همه اعضای خونه رو به خطر انداختم. ما یه کار خوبی کردیم که تو وارد زندگیمون و زندگی احمد پسرمون شدی. سری صبونتو بخور و بعدم حتما این قرصا رو بخور، خیلی مهمه مامان. تو قرص رو قبل از صبونه بهم نشون دادی، حالا چطوری صبونه بخورم؟ مامان جان این ضروریه. واقعا که دخترگ بیشرم، من بهت گفتم نه؟ چرا سرسرا میکنی ها؟ بگو. مامان من هیچ کاری نکردم. نمیتونم که اینو دعوت کرده از اولم اینجا. شک داشتم. این باعث شد جونت نجات پیدا کنه. مطمئن باش هیچ وقت فراموش نمیکنم تو و حسینا چه رفتاری کردی. و تو حسینا، وقتی دوستت داره یه کار اشتباهی میکنه تو نباید همراهش کنی حسینا. نه خاله، اینا شیطون رفته تو جلدشون، دیگه کاری از دست من بر نمیاد. تازه همه اون پابنده و انگشتران مال ساجده بود، همین آقا براش آورده بود. خاک بر سرت دختر خیلی. تو پسر مادشایی. از اینجا برو پسر بیشرم. از این به بعدم دور و بر دخترم پیدا نشه. لا اله الا الله. واقعا که دختری خیلی نشستی اینجا تا حسینا خاری تو تماشا کنه. اینم زندگی منه. حسینا تو رو رها نمی کنم، کتکت میزنم. تو کتک میخوری بدبخت. وای مراد، تو چی کار کردی؟ اون عمو جون نوراست. خب من پسرشو کشتم. وای مراد، دیوونه شدی؟ چی کار کردی؟ مراد وای میافتی. معصوم خانوم، بله. بیگم صاحبه داره میره روستا، اونم تنها. چی؟ مامان داره میره روستا اونم تنها؟
مامان تو چرا باید بری روستا؟ اونم تنها. من هرگز اجازه نمیدم شما بری. ندیدی دفعه قبل چه قوقایی شد؟ شما ممکنه فراموش کنی اما من نه. معصومه، اینقدر نگران نباش عزیزم. عصرم خیلی زود برمیگردم. من الان میرم احمدو صدا کنم. یه دقیقه، چرا اینقدر زود پنیک میکنی؟ من اولین بار نیست که میرم. گفتم که هیچ اضطراری نیست. فقط یه کار کوچیکه. تا عصرم حل میشه. ولی مامان اگه احمدم باز میومد بهتر بود. احمد خیلی احساساتیه. اون غذایا رو بزرگ میکنه. واسه همینم من تنها میرم. اما مامان سمیه خانم. سمیه خانم. بله معصومه خانم. راستشو بگی مامان برای چی به روستا رفته؟ مگه شما نباید میرفتین دنبال آقازاده؟ احمد میگفت که اونا رو از مدرسه میبرن به یه جشن فرهنگی که میخوان برگزار کنن. بعدشم اصلا ولش کن ببینم. زود باش به من بگو مامان چرا میخواست بره به روستا؟ قضیه قتل بوده. برای حل اون رفتن. پسر یه نوکر قتل کرده. قضیه هم بزرگ شده. به نظرتون مامان نباید با یکی میرفت که تنها نباشه؟ بهشون گفتم اما گفتن اگه به احمد بگم اوضاع بد میشه. حالا صداشو در نیارین. منم نباید تا همینجا هم به کسی چیزی میگفتم. اشتباه کردم. گوشی و بردار. امیدوارم اتفاق بدی نیفته. منم امیدوارم. بیگم صاحبه، وای من باورم نمیشه که شما تو خونه من هستین. به خدا بیگم صاحبه جان، اگه شما نمی اومدی اونا میخواستن دختر منو ببرن. من حتی پولم برای مرهم نداشتم. چرا ایستادین؟ بفرمایین اینجا بشین. خوبه راحتم. نگران نباش. حالا که اومدیم دیگه برو بچه رو صدا کن. چشم بیگم صاحبه. من الان حسینا رو میارم اینجا. حسینا! حسینا! نگاش کن. مگه میخوای بری عروسی که اینقدر حاضر شدن طول میکشه؟ حسینا هیچ وقت نامرتب جایی نمیره مامان. هر جایی که حسینا قدم بذاره آدمای خوشبخت به وجود میان. نمیخواد بری یه تور جدید پهن کنی. میدونی که اینا خیلی به همون لطف کردن ها. کدوم لطف هان مامان؟ عمرن. پدرم تمام عمرشو داشته به اینا خدمت میکرده. اون مرد تو فقر فوت کرد. وظیفه‌شون بوده مامان. چی گفتی؟ از خدا بترس بچه جان. نمیدونی از چه وضعی نجات پیدا کردی. رویای کودکی حسینا داره به واقعیت میرسه مامان. فقط نگاه کن.
ای وای، نباید بیگم صاحبه رو اینقدر منتظر بذاریم. بیا آره منتظره. وایسا بینم. کیفتو وردار. فکر میکنی من اذیتشون میکنم؟ مگه کسی بهتر از منم هست؟ سلام بیگم صاحبه، حالتون چطوره؟ سلام علیکم. میخوای تو شهر زندگی کنی؟ بیگم صاحبه، به نظرتون میتونید حسینا رو یه مدت نگه دارین؟ حسینا خیلی خوشحال آره بیگم صاحبه جان، دختر من خیلی مطیع شماست. هر جوری که تربیتش کنین همون جوری براتون رفتار میکنه. درسته. شهرناز، اصلا نگران نباش. از حالا به بعد اون با ما زندگی میکنه. بگی بوس بده. ویلم کن دیگه مامان. شانس بیرون اومدن از شاه توی زندگی هر کس فقط یه بار رخ میده. ولی اینکه با این شانس چجوری زندگی تو بسازی، حالا وظیفه حسیناست. سمیه خانم بزرگ از ده تشریف آوردن. اومدم. سلام علیکم مامان. علیک سلام. سلام. سلام علیکم بیگم صاحب. سلام علیکم. حسینا، چیو نگاه میکنی؟ نکنه چیز عجیبی دیدی؟ از حالا به بعد اینجا خونه خودته و اینا هم خونه وادته. بابا کمک! بابا آتیش! آقا آشپزخونه آتیش گرفته.
چی شده؟ بابا کمک آتیش بلال برو بلال بلال خوبی؟ مامان شروع کن درو باز کن یه کاری بکنیم. برو اون کلیدو برد بیا. الان ببینم کلیدو کجا گذاشتم. بلال باش یه کاری کن. درو باز کنی. زود باش. چی شده؟ از کجا موندی؟ بیا دیگه. خواهش میکنم برو یه کاری بکن. زود باشی. چلو تو آتیش میسوزی. شکر خدا حال عمومیش خیلی خوبه. اصلا نگران نباشید. چیزیش نیست، فقط به خاطر دود یکم گلوش گرفته. براش شربت می‌نویسم، بدین بخوره. خیلی ممنون. بفرمایید. خدا نگهدار. احمد، اصلا بگو ببینم آشپزخونه چجوری آتیش گرفت؟ مامان جان الان مهم اینه که بلال حالش خوبه. بیایید خدا رو شکر کنیم. درسته احمد، ولی باید فکر کنیم که چرا اطفای حریق عمل نکرد. باید یکی رو بیاریم برقکشی رو چک کنه. اگه یه اتفاق بدتر میافتاد چی؟ درستش میکنیم، نگران نباش. خدا رو شکر بلال سالم مونده. شما مراقبش باشین. من میرم صدقه بدم. باشه. عزیزم ببر خودمی دیگه. فشار خوب بزن قدش. آفرین. تو الکی بدبین شدی. اون دختر خیلی ساده دله. بله درسته ساده دله. ولی یادتونه 10 سال پیش وقتی تو عمارت توی ده کار میکردیم بین من و شما کلی سوء تفاهم ایجاد کرد. خب اون موقع بچه بود. هرچی به ذهنش میومد میگفت. به هر حال باید خودتون رابطتون رو درست کنین. به من مربوط نیست. چشم. نگران نباش. دیگه اونجوری نمیشه. حالا دیگه برو. برو براش یه جا واسه موندن آماده کن. یادتم نره. اون مهمون ماست. و مهمون قابل احترامه. باشه. خانم گفتن اتاق حسینا رو آماده کنم. پس حسینا تویی؟ بله من حسینام. ای وای. ببخشید سلام. بزرگا میگن وقتی دست میدی محبت و احترام بین آدما بیشتر میشه. علیک سلام. راستی آقازادتون بلال؟ حالش خوبه دیگه؟ خدا رو شکر خوبه. خدا حفظش کنه. الهی همیشه سالم بمونه. بچه هر جور که باشه شیرینه مگه نه؟ آره درست میگی. خیلی خوب اینم از این. غذات که تموم شد بیا اتاقتو نشونت بدم.
بذار اینو بذارم کنار. بوی زرنگی به مشامم میرسه. تو ده که زبونت خیلی میچرخید، اینجا چی شده؟ زبونتو قفل کردن؟ حسینا اینجا حرف بی خود نزن، برو ببینم. سمیه خانوم، مگه من چی کار کردم؟ سمیه خانوم چی کار کردی؟ انداختیش زمین. ببینم آسیب ندیدی؟ حالت خوبه؟ آره. شما هم که دیگه شورشو در وردی. ایشون مهمان مامانه. به جای اینکه مراقبش باشی باهاش درگیر میشی. ببرشون تو اتاق. چای زردچوبه هم بهش بده. آی از جاد بلند شو، بس کن. بیچاره بیگم صاحب فکر کرده که تو عوض شدی. زود باش، برو چغالیمو بکن. حسینا بیدی نیست که همینجوری الکی با این بادا بلرزه. دهانتو ببند. ای بابا، این چه رفتاریه؟ آروم باش. بذار من یه سر و گوشی اینجا آب بدم. وای بیا اینجا. میگم اینجا خیلی شبیه قصره. از نظر تو هم همینطوره مگه نه؟ از خونه دهشون خیلی بزرگتره. اون همه حالی که کردی کار تموم شد، بریم اتاقت نشونت بدم. بفرمایین. ماما کی میتونم برم تو اتاقم؟ آقای دکتر گفتن امروز پیش شما بخوابه. وقتی حالش بهتر شد بره اتاق خودش بخوابه باشه؟ ماما یه قصه برام میگی؟ باشه. خوابت میاد؟ یکم خوابم میاد مامان. امروز داستان همیشگی ها نگو، یه داستان جدید برام بگو. یعنی چه جور داستانی؟ از اون ماجراهای ترسناک که دوستای منم بلدن، از اون قصه های جن و پری. منم خیلی دوست دارم. بله، داستانای ترسناک برای بچه‌ها خوب نیستن، مخصوصا شبا که دیگه اصلا باعث میشه کابوس ببینن. پسرم خیلی بده. مامان یه ذره‌شو بگو دیگه لطفا. باشه پسرم، پس یه داستان خوب برات میگم. یه جنگل بود و یه شیر خیلی خطرناک که همه ی حیوونا رو میخورد. بیا بفرما تو تاج محلت. ای وای سمیه خانم، این دیگه چه اتاقیه؟ انگار چند قرن انبار بوده. اینجا هم بو میده، هم تارن کبود بسته و این پنکه. اصلا این پنکه تا حالا روشن شده؟ هنوز روشن نشده ولی درستش میکنم. ای خدا گرما رو ببین. این آدمای کله گنده کنار دستگاهی خنک خوابیدن و ما رو فرستادن جایی که پنکه نداره. بعد این بالشته رو ببین چه سفته. سمیه خانم میدونی آجرای دهمون از اینا نرمتره. خوبه. بیگم صاحبه گفته بودن اگه چیزی کم بود بگو. اگه یه چیز کم باشه بگم. بابا کم نیست که کم نیست، فقط مثلا 2 ساعته دارم قصه حسین کرد شبستری میگم، اصلا میفهمی؟ بس کن حرفای بی خدا حسینا. مگه من دارم دروغ میگم؟ بهتره به جای حرف زدن دست و پاتو جمع کنی و اتاقتو تمیز کنی. آره باید دست به کار بشم. آخه سگم نمیتونه اینجا بمونه. بشین اتاقتو تمیز کن. به هر حال من همون حسینم. من که قرار نیست توی اینجا یه کثیف بمونم. تمیزش میکنم. اوف هنوز تو مثل قبلنات میمونی دختر. همونقدر وقیح و همونقدر کله خر و همونقدر پرحرف. چه اتاق کثیفیه. وای این تخت یه چاهه. رو این تخت مزخرف عمرن خوابم ببره. این پنکه نحسم که سمیه به خدای بلایی سرت میارم که اون سرش ناپیدا.
وقتی انداختمت اینجا میفهمی. بذاریم پنجره رو باز کنم، شاید بادی چیزی بیاد. وای دلم میخواد سرمو بکوبم تو دیوار. پس گذشته اون دختری که با مامان اومده خیلی خطرناکه. من فکر میکردم فقط از اون خدمتکارای ساده این که از ده میان و میرن. قضیه خطرناکیه. نکنه کینه کنه و بخواد به ما آسیب بزنه. آروم باش احمد. مامان حتما صلاح میدونسته که آورده. آره ولی بازم میدونی. بازم چی؟ ببینید اون دختر به ما بیشتر از بقیه اعتماد کرده. ولی مامان اینجور مسائل یه وقتایی مشکل درست میکنن. مگه شما میتونین کل خونه و دهو به خاطر یه آدم به خطر بندازین؟ اون دختر غریبه یه مسئولیت عجیبی میاره. من این موضوع رو درست نمیبینم مامان. اونجوری که شما فکر میکنین نیست. ما بهش پناه دادیم. ما اونو با خون آوردیم اینجا. اگه شما با خون آوردینش پس لزوم آوردنش اینجا چی بود؟ به خاطر آدمای انتقامجو. نمیخوام کسی به حسینا ظلم کنه. واسه همین آوردمش اینجا. اون برادر قاتلش الان کجاست؟ اون چجور آدمی به نظر میاد؟ اون اگه مسئولیت پذیر بود فکر میکنی اینجوری فرار میکرد؟ اون معتاده، قمار میکنه. معلومه به فکر خواهرش نیست. مامان درست میگه. من خودم حسینا رو دیدم. ظاهراً غمگین و شوخ طبع و یکم پرروه. اینجور آدم‌ها تو کار حسابی مفیدن. بخشی از کار خونه رو هم برامون راه میندازن. چی شده؟ حالت خوبه؟ خوابم نمیبره، پنکم خرابه، هوام نمیاد، این تختم که انقدر خاکیه که من اصلا خبر نداشتم. تو یه کاری کن، برو روی تخت من بخواب. من فردا مشکلشو حل میکنم. وای معصومه خانم، شما واقعا مثل بیگم صاحبه خیلی خوبین. وای ازتون ممنونم. خیلی خوب، برو بخواب. فکر کنم امروز رفته بودی حال حسینا رو بپرسی، آره؟ آره خب. مگه چه اشکالی داره؟ نه ایرادی که نداره. من خوب میدونم عادت شما مامان چیه. شما پر از حس مهمون نوازین. اون دختر مهمان ماست. بیچاره یه دفعه از خانواده‌اش جدا شد. از مادرش جدا شد و برای همین یکم به مراقبت لازم داره. این کمترین کاریه که از دستم برمیاد. دقیقاً درست میگی عزیزم. کار خیلی خوبی میکنی. شب بخیر. شب بخیر. این چرا اینجا خوابیده؟ چی؟ چرا اینجا خوابیده؟ چی؟ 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 چ
وای، چه بوی خوبی میداد. حتما صاحبجی زده. من که میگم کسی نمیتونه حسینا رو ببینه و دلش نلرزه. میگم احمد آقا از صبح کجا میره؟ پارک. میرم پیاده روی صبحگاهی برای دویدن. اون وقت معصومه خانم چطور؟ ایشون شبا میرن. اگه انقدر زن تو دوست داری چرا دیشب نگاه میکردی احمد؟ بلال، باید بری مدرسه. بلال. فکر کنم تب داره. شایدم حالش... نه مامان، دیشب که خوب بود. تب نداره. بلال، بلال، بیدار شو پسرم، مدرسه دیر میشه. معصومه، بذار بچه امروز استراحت کنه. مامان، امروز پاراتای شیرین درست کن. باشه. پس همه این ادا برای مدرسه نرفتنه، آره؟ مامان، برام پاراتای شیرین درست کن دیگه. باشه، پاراتای شیرین، ولی خیلی سخت درست میشه ها. معصومه خانوم، من براش پاراتای شیرین درست کنم؟ من خیلی خوب درست میکنم. مامان این کیه؟ این حسین است. از ده اومده. مامان، مردم ده که حموم نمیرن. وا، آقا کوچولو این چه حرفیه؟ مردم ده چرا حموم نرن؟ مامان، مردم ده با روغن حموم میکنن. آقا کوچولو شما با این حرفاتون حسینا رو ناراحت کردین. میدونی مردم ده چجوری حموم میکنن؟ با گاوا میرن کنار نهر رو میرن حموم. نمیدونی چقدر لذت داره. آب نهر خیلی خنکه. حالا یه بار با هم میریم اونجوری شنا میکنیم، خیلی کیف میکنیم.
باشه، من میرم پاراتوی شیرین بیارم واسهتون. فقط 2 دقیقه صبر کنید. مامان دختر خوبیه. خیلی بامزه است. نه؟ هی، گوش کن. اون داشت تو رو میگفت تو میری شهر؟ خب که چی؟ مهم نیست من کجا برم، این مشکل تو نیست. اگه تو مال منی پس همه ی کارات به من مربوط میشه. چرا داری میری شهر؟ بس کن حسینا، بس کن. تو خوب میدونی این حرفا چقدر منو عصبی میکنه. شاید برای تو خیلی مهم نباشه ولی برای من مهمه. این کارات باعث شده آبروی من بره. و یه چیز خوب گوش کن ببین چی میگم. من اصلاً بهت کاری ندارم. فهمیدی؟ ولی من به تو کار دارم. پس نرو. آخه برای چی داری میری؟ لااقل بذار منم باهات بیام. من دارم میرم شهر تا دیگه ریخت تو رو نبینم. सपना है कुछ ना समझ पाऊं बिखरा मेरा यकीन वो जो रास्ता बसता था मंजिल से मेरा जो अब वो भी मेरा नहीं پس من چی میشم؟ هی نگهبان، این پسری که الان رفت داخل، این اینجا چی کار داره؟ اون استاد بلاله. امروز برای اولین بار اومده بهش درس بده. سمیه خانوم صدام کردی؟ آره، یه ساندویچ مرتب درست کن و یه چایی هم بریز و برای آقا معلم ببر. درستش میکنی؟ آه باشه سمیه خانوم، نگران نباش. همه کارا رو خودم انجام میدم، تو برو. حالا اینطوری بهتر شد. دختر همسایه شب تابستون گاهی میومد روی بوم. بعد این همه سال قراره حسینا رو ببینه. پس طوری ظاهر شو وقتی دیدت نگاهش بهت خیره بشه. मेरे हुस्न का ऐसा जादू चला मेरा हो गया जो भी मुझसे मिला मेरी चाहत मेरी ख्वाहिश के बीच आया जो भी मैं उसको दूंगी मिटा हर एक को माने मुझ पे बड़ा मेरा दिल मेरी ख्वाहिशों पे अड़ा कोई अपना या सपना है कुछ ना समझ पाऊं बिखरा मेरा यकीन ای وای، فکر کنم هنوزم خوب نیستم. فکر کنم دیشب کم خوابیدم.
نمیدونم چرا این دختر هیچ کاری درست انجام نمیده. سمیه خانم ببخشین، رفتم هموم حواسم پرت شد. بدینش نمیخواد، به من. ولش کن. اگه به موقع نمیرسیدم چای تلخ شده بود. نه سمیه خانم، بذارید منم یه کاری بکنم، بذارید من ببرم. من میبرمش. باشه بذارید. سلام استاد. شما هنوز تو چایتون 2 قاشق شکر میریزین؟ حسینا تو اینجا چی کار میکنی؟ دیدی؟ دنبالت گشتم و پیدات کردم. حسینا اینجا هم اومد. گوش کن، من اینجا نیومدم که با تو حرف بزنم، اومدم که آینده‌مو بسازم، نه که ازت فرار کنم. ولی خب وقتی تو این خونه میبینمت خیلی منو عصبی میکنه. یا این مردم خیلی شریفن، یا تو با اون حرفای چرب و نرمت اینا رو هم جادو کردی. اینجوری نگو. اینا خیلی برای حسینا ارزش قائلن. حسینا اینجا عزت و احترام داره. واقعا؟ نمیدونستم. پس چه روز بدی اومدم اینجا حسینا. حالا گیریم قدرتو دونستن و بهت احترامم میذارم. خب حالا یه سوال، تو این خونه چی کار میکنی؟ ای وای، به شما چه مربوطه؟ بیگم صاحبه گفته که این چیزا به اون مربوطه و به پادوهای خونه ربطی نداره. پس به پادویی مثل من مربوط نیست، درسته؟ یه چیزا بدون، کسی که لیاقت نداره با داستانای راست و دروغ خودش یه روزی رسوا میشه، و امان از اون روزی که رسوایی بیاد سراغش. فراز، آخه من از دیدنت خوشحال شدم. نکنه من دیوونم. این دل خیلی چیز بدیه، پس برو داخل به بچه بگو بیاد. من دروغ نمیگم، دارم حقیقت رو میگم. قسم میخورم خود خانم منو با ماشین بزرگش آورد اینجا. حتی اگه میخوای برو از روستاییام بپرس. دیگه چه نیازی به پرسیدن هست؟ من برای تدریس خصوصی اومدم، پس درسمو میدم و میرم. ها؟ لااقل اینطوری ذاتت برای این خونواده فاش نمیشه. یه جوری حرف میزنی انگار دزدی راهزنی چیزی هم. مگه ذاتم چه جوریه که بخواد فاش بشه ها؟ مگه من چیم؟ راستش برای دیدن حقیقت ذاتت همچین جادویی هم نیاز نیست. و باید بگم وقتی این بیچاره‌ها رو میبینم که بهت اعتماد کردن چقدر دلم به حالشون میسوزه. فراز، چرا وقتی منو میبینی انقدر ناراحت میشی؟ حسینا مگه عقلم پر زده؟ کی آخه از دیدن بدبختی خودش خوشحال میشه؟ من هنوز اونقدر عقل از سرم نپریده. این دلم چیز عجیبیه. آدم تو عشق جوری مجنون میشه که هیچ حرف بدی از معشوق دلشو نمیشکنه. ببین، من هیچ علاقه‌ای به تو و مزخرفاتت ندارم، پس لطفاً ازت میخوام که بری به اون بچه بگی بیاد تا درسشو بدم و برم. آقا رو بهت که گفتم من خدمتکار نیستم که اینطوری بهم دستور میدی. ایش. حسینا، خانم کارت دارم. من فقط اومدم برای تدریس. لطفاً اون بچه رو بگید بیاد، چون جای دیگه هم باید برم. باشه، شما بفرمایین داخل. منم الان میگم بلال بیاد.